برگ سبز، برنامه شماره 259. این برنامه با همکاری جمال وفایی، رضا ورزنده و حسن ناهید در بیات ترک تنظیم گردیده. اشعار متن برنامه از هاشمی دهلوی، همای شیرازی، عبرت نائینی. غزل آواز از پژمان بختیاری. گوینده روشنک. نیست در این پرده به جز عشق کس، اول و آخر همه عشق است و بس. عشق مجازی به حقیقت قوی است، جذبه صورت کشش معنوی است. جذبه صورت کشش معنوی است.
تا به دامان تو ما دست تولا زده ایم، به تولای تو بر هر دو جهان پا زده ایم. تا نهادیم به کوی تو صنم روی نیاز، پشت پا بر حرم و دیر و کلیسا زده ایم. کیست آن پرده نشین کین همه افسانه از اوست؟ خویش از او، دوست از او، دشمن و بیگانه از اوست. صبر بر درد نه از همت مردانه ماست، صبر بر درد نه از همت مردانه ماست. درد از او، صبر از او، همت مردانه از اوست.
نفس در سینه می لرزد، نفس در سینه می لرزد، ز دست دل تپیدن ها. نگه در دیده می رقصد، ز شور و شوق دیدن ها. حبیب من شب وصل است و دارم آرزوها بهر دیدارم، هزاران دیده من امشب بهر دیدن ها.
منتی یار نسیم جان محروم که میرزد دلم زندیشه منت کشیدن ها آرزوی روی ماهی می کشم حسرت چشم سیاهی می کشم یا آتشم بر خرمن هستی مزن کز دل پر سوز آهی می کشم یا
کشم گر پناهی باید بردن به خلق دست سوی بی پناهی می کشم. این بود برگ سبز برنامه